زود باش حمزه. به مامان بزرگت بگو. هر چیزی رو که به چشم خودت دیدی براش تعریف کن. بهش بگو که چی دیدی و اون دوتا چطور با هم. مامانو چی؟ تو هنوزم به فکر آبروی اون هستی، اونی که آبروی تو را حفظ نکرد؟ مامان بس کنید لطفا. من چه چیزایی که تحمل نکردم، همه به من چه حرفایی که نزدن، چقدر منو تحقیر کردن، منو دیوونه گفتن، حسود گفتن، اما دیگه ساکت نمیمونم. من دیگه حرف میزنم، من با صدای بلند به همه دنیا تعریف میکنم. تو هم باید منو همراهی کنی و با من یک جا حرف میزنی. من به حرف تو اعتماد ندارم. من نه حرف تو رو میشنوم نه حرف پسرتو میشنوم. حال دخترم کجاست؟ اون کجاست؟ من اونو با تو فرستادم. حال کجاست؟ بگو کجاست؟ مامان بزرگ، مامان بزرگ. حال عزیزم. مامان بزرگ، من خودم نرفته بودم. بهم اعتماد کنین، من خودم نرفته بودم. حمزه به من اعتماد کن، من خودم نرفته بودم، من تنها نرفته بودم. هنوزم حاله؟ هنوزم بهت اعتماد کنم؟ آره هنوزم حمزه، چون ایشون همه این نقشه رو کشیده. به من اعتماد کن. سنمو بهم گفت من به مامان بزرگ بگم که پیش دکتر میریم. من نمیخواستم برم، من دلم نمیخواست جایی برم، ولی سنمو بهم گفت. آره این نقشه من بود. من منکر این حرف نیستم. من دارم میگم میخواستم چهره واقعیت رو به همه نشون بدم، میخواستم به همه بگم. بگو حمزه، بگو چی شنیدی، بگو چی دیدی. چی شنیده؟ تو چی داری میگی؟ چی بهش نشون دادی ها؟ همین که من دروغ نمیگفتم عمه. نوه شما و اون خرم. ادامه ندین مامان لطفا. آره تو مثل همیشه دروغ میگی شهناز. تو هنوزم دروغ میگی. من نه حرف تو رو قبول دارم و نه حرف پسر تو. حاله من همچین آدمی نیست. بگو حاله، به من قسم بخور. لطفاً بگو که تو با اون خرم هیچ ارتباطی نداری. بگو همه این حرفا دروغه. آره حاله، بگو. به جون مامان بزرگت قسم بخور. حرف بزن حاله، تو رو جون من قسم حاله. بگو. حاله من ازت پرسیده بودم حاله، من ازت سوال کرده بودم. تو چطور جرأت میکنی بیای خونه حمزه من؟ باید توضیح بدم. چی رو توضیح میدی؟ حمزه من توضیح میدم. حمزه گوش کن. چی رو میخوای توضیح بدی؟ یکی مانعش بشه، مانعش رو نگهش دار حمزه. من دیگه مانعش نمیشم. سر این قضایا مرد حتی میتونه قتلم بکنه. بکش اینو حمزه، بکشش. حمزه لطفاً به حرفم گوش بده. بیا این طرف. محض رضای خدا از اینجا برو. محض رضای خدا از اینجا برو. برو از اینجا. بس کن. برو دیگه. مامان بزرگ لطفاً اینجوری نکنین. لطفاً شما با من این کارو نکنین. من نکنم؟ من میکنم. چون به جز من هیچ کی این حقو نداره. اونی که عاشق میشه نه؟ پس لیاقتش همین تنفر و بیزاریه. نه مامان بزرگ نه. چی و نه؟ تو با من روی این بالش سر میذاشتی و میخوابیدی و من حتی نفهمیدم اونی که شبهای طولانی یواشکی با تلفن حرف میزدی اون دوستت نبوده بلکه خرم بوده. تو جلوی چشم خودم به هم خیانت کردی. منو فریب دادی. فریبم دادی. فریب نبود مامان بزرگ، من فریبتون ندادم. نه خیر، تو فریب دادی. فریب خیلی بزرگ. دخترم ما که حتی توی بشقابم غذا میریختیم و با هم میخوردیم، اما داستان عشق تو از اون بفهمم؟ از اون زنی که از اون شهناز؟ ها؟ عشق نبود مامان بزرگ، عشق نبود، اجبار بود، توهم بود، خیال بود، عشق نبود.
من اصلا فرصت عاشق شدن پیدا نکردم. نه وقتی خرم بود، نه وقتی حمزه است. من کاملا تنها بودم. تو تنها بودی؟ تو همراهی کیو میخواستی؟ ها؟ بگو، حرف بزن. مامان بزرگ، من مادر نداشتم. بابامم ولم کرده بود. زبونم در حسرت بود که یه چیزی بگم، یه حرفی بزنم، حرف دلمو بگم، یکی از ته دل حرفمو بشنوه. منو با کلمات بازی نده حاله. یعنی تو این خونه بی این بزرگی هیچ که حرف تو رو نمیشنوه؟ هیچ کی نبود مامان بزرگ، هیچ کس نبود. شما منو توی این دنیا بیشتر از همه میخواستی، اما اون محبت یه مادر بزرگ بود. نه، من در حسرت محبت بقیه بودم. و من حساب کتابو توی کلاس ریاضی یاد نگرفتم. توی کتکایی که زنمو میزد یاد گرفتم. برای سمین حال وجود نداشت و رومی که حتی رغبت نمی کرد با هم حرف بزنه. زنم و صوفیا توی چشمای اون برای من به جز غریبگی دیگه هیچی نبود. و موند زنم و بزرگه. اون از من بیزار بود. از اولش ازم بیزار بود، از من متنفر بود. اگه از تنفرش دیوار درست میکردن اون دیوار تاب نمی آورد. و خرم به حرف من گوش میداد. من به اون حرفای عاشقونه نمی زدم. از اون عشقی حرف می زدم که نسبت به بابام داشتم مامان بزرگ. اونم از عشق پدر خدا بیامرزش می گفت. من فکر می کردم اون نجات دهنده منه، ولی اینم یه سوء تفاهم بود. دروغ بود. اون منو فریب داد، منم فریب خوردم و بالاخره این بازی رو زنمو برنده شد. و زنم اون زنیه که غذای مورد علاقه بچه ها رو جلوی من به گربه میداد بخوره. میتونست که من خیلی دوست دارم، ولی حاله چرا به من نگفتی؟ بهتون میگفتم، همون اوایل همشو بهتون میگفتم، ولی عواقبشم باید تحمل میکردم. راحتش نمیذارم. من این شهناز رو راحت نمیذارم. من امکان نداره شهناز رو راحت بذارم. نه مامان بزرگ، شما به اون هیچی نمیگین. اون هیچ تقصیری نداره. اگه مقصری هست اون فقط بابای منه. چرا دخترشو تنها ول کرد و رفت؟ جوری که مردم شیشه ماشینشون رو پایین میکشن و آشغالو میندازن دور، همون جوری دخترشو انداخت بیرون.
توی زندگی من هر اتفاق بدی افتاده فقط به خاطر پسرت. چی شده؟ مامان بزرگ چه شده؟ تو کاریش کردی؟ اگه مامان بزرگ چیزیش باشه خودم میکشمت، قول میدم. من هیچ کاری نکردم حمزه. مامان بزرگ لطفا بلند شی. مامان بزرگ رو بلند کن. حمزه وایسا، منم میام. ساکت شو. من زندگی تو رو نابود کردم. دیگه هیچ وقتم آباد نمیشه. دیگه حمزه رو صدا نزن. اون دیگه حرفتو نمیشنوه. یعنی خدا هم نمیشنوه؟ فکر کردین اگه من پیشش از شما شکایت کنم چی میشه؟ آبجی همه چش شده. ما که رفتیم که حالش خوب بود، حمزه هیچی نگفت. تا اومدن همه چی عوض شد. تخت پادشاهیت ویران شد صوفیه. چی داری میگی آبجی؟ سلام، من مریمم، دختر نفیس احمد. سلام. بابا منو باشون آشنا کنین دیگه. کی بود؟ اون تا منو دید فرار کرد. نکنه دختر عمومه.